خدایا ممنون برای تمام خنده های امسالم. خدایا ممنون برای تمام اشک‌های امسالم. خدایا ممنون از درس‌های بزرگ امسالم. خدایا سپاس از اینکه یادم دادی خودم باشم بیشتر از همیشه. و خدایا قسم به تمام شکوفه‌های این بهار. آرزو می‌کنم خنده‌های امسال از ته دل، گریه‌هایی از سر شوق، آرامشی به قشنگی رنگین کمان دانایی، بینایی و منشی به وسعت هر دو جهان و خلوت‌هایی که با قشنگ‌ترین ها پر بشود. و خدایا هرگز نگویم دستم بگیر، عمریست گرفته ای، رهایش مکن. خدایا من قدرت آن را ندارم تا قلب آنها که دوستشان دارم را شاد کنم. از تو می‌خواهم در این روزهای پایانی سال مشکلاتشان را آسان، دعاهایشان را مستجاب و دلشان را شاد گردانی. آمین.